با سلام خدمت همراهان و همدلان عزیز. امروز در خصوص یکی از سوالاتی که افراد علاقمند به عرفان حلقه مطرح کردند، افرادی که هنوز وارد نشدن ولی میخوام بدونن که اصولا عرفان حلقه چیکار میکنه و قراره چیکار بکنه، چه اهدافی رو دنبال میکنه. در اینجا قبل از اینکه وارد این توضیح بشم، اینطور که قراره و متوجه شدم زمانهای این ویدیوها باید کوتاه باشه و مطلع شدم که مردم خیلی بی‌حوصله شدن، خیلی کم طاقت شدن و زمانهای بیش از چند دقیقه رو طاقت نمیارن یه بحثی رو دنبال بکنن. بنابراین منم تصمیم گرفتم که این زمانها رو تا حد امکان کوتاه بکنم و در کوتاه‌ترین زمان پاسخ سوال یا برای توضیح مبحثی رو داشته باشیم. ولی خب این بحث‌ها جدیت‌های خاص خودش رو هم داره و زمانهای خاص خودش رو هم میطلبه. توضیح بدم که ما دو نوع میتونیم به عالم هستی نگاه بکنیم، دو جور میتونیم بررسی داشته باشیم. یک بررسی کمی در واقع quantity consideration هست و یک بررسی کیفی هست، در واقع quality consideration. ما به دو نوع، پس به هستی یا به هر چیزی میتونیم نگاه بکنیم، به انسان، به هستی، به کیهان، به هر موضوعی به دو نوع نحوه دیدن میتونیم نزدیک بشیم. بررسی کمی همون دیدگاه علمه، همون دیدگاه ساینس هست که به عالم هستی، به انسان، به همه چیز نگاهی میکنه کمیست و همه چیز رو میخواد با عدد و رقم و اندازه‌گیری توضیح بده و بیان بکنه. و بررسی کیفی که در واقع دیدگاهی است که عرفان حلقه معرفی میکنه، اینه که ما میتونیم به همه چیز با نگاه کیفی هم نگاه بکنیم، یعنی در واقع پشت صحنه رو این نگاه کیفی شامل میشه. روی صحنه یک نگاه سخت افزاری است، پشت صحنه، به پشت صحنه نگاه کردن یک نگاه نرم افزاری. عرفان حلقه با این هدف کلی بررسی کیفی هستی ظاهر شده و این رسالت رو بر عهده گرفته تا همه چیز رو به صورت کیفی مورد بررسی و مطالعه قرار بده. یک اصل کلی در عرفان حلقه هست و اون اصل اینه که در پشت هر سخت افزاری یک نرم افزار باید قرار داشته باشه. چیزی که خب حالا دنیای علم با این دیدگاه نگاه نمیکنه و در واقع برای پشت هستی نرم افزار قائل نیست، برای پشت وجود انسان نرم افزار قائل نیست، برای پشت مغز که حالا در بحث‌های آینده‌مون صحبت خواهیم کرد نرم افزار قائل نیست و در واقع همه چیز رو محصول تولیدات شیمیایی مغز میتونه، در حالی که همون تولید شیمیایی مغز باید از نرم افزاری تبعیت بکنه و اون تولید شیمیایی خودش نمیدونه که چی کار باید بکنه، چه موقع باید ترشح بشه و چگونه باید خواسته های ما رو بیاد بیان بکنه، یک قطعه شعر بگه یا یک آهنگ رو بسازه یا از یه آهنگ حالا لذت بردنش رو به یه نوعی میتونیم توجیه بکنیم. باید یک شعوری حاکم بر این پدیده باشه، یا بر وجود ما یا بر همه چیز باید نرم افزاری باشه که این نرم افزار در واقع
همون موضوع نگاه کیفی است به هستی و این نگاه کیفی رو در عرفان حلقه به بهترین، البته تلاش بر اینه که به بهترین وجهی در مورد همه اجزا مورد بررسی قرار بگیره، از کل تا جز. این دیدگاه در واقع مکمل اون بررسی کمی هست و اینها لازم و ملزوم هم دیگر. اگر از هم جدا بشن نتایجی که گرفته میشه نتایج غلط و بعداً اسفباری خواهد بود. همون نگاهی که قبلا به انسان به عنوان ماشین از بعد از دکارت پیش اومد و همون نگاه ماشینی که الان به انسان وجود داره و داره میخواد بگه که انسان محصول پیامدهای شیمیایی است که خب این یک فاجعه بزرگی رو برای بشریت داره به همراه میاره. در این خصوص من باز هم در برنامه‌های بعدی توضیح مفصل‌تری خواهم داد. البته قطع این بحث فقط به این خاطره که همونطوری گفتم این برنامه‌های ویدئویی قرار بنا به طاقت به اصطلاح مخاطبین کوتاه باشه که اینم یه پدیده عجیبی بوده که من بعد از 10 سال باش برخورد کردم. همه رو به خدا بزرگ